عقب پرده پنهان شد. عقب پرده پنهان شد. حضرت امام حسین علیه السلام بیرون بود، آمد گفت جانم فرزندم، حالا میخوایم تو صحبت کنی، از سخنرانی هایی که از جدت یاد گرفتی هرچی یک صحبتی بکن. میگه حضرت امام حسین علیه السلام هر وقت با فصاحت و با جرأت صحبت میکرد، با جرأت صحبت میکرد. این بار زبان حضرت امام حسین علیه السلام در صحبت کردن یک مقدار کلالت میکنه. شروع کرد، حالا نمیشه صحبت پیش بره. حضرت بی بی زهرا مرضیه گفت مادرم فرزندم چرا صحبت نمیکنه مثل دیروز، مثل روزای قبل؟ گفت مادر جان در عقب پرده کسی هست که اگه بهترین سخنران عالم و عالمترین عالم زمانم باشه زبانش گیر میکنه و بند میه و صحبت کرده نمیتونه. شما ببینید برادرای عزیز ارجمند، از این داستانی که من خدمتتان عرض کردم آنقدر دقیق است که این خدمت شما عرض کردم که حضرت بی بی زهرای مرضیه ای که فرزندای مبارکشون کجا میرفت اینا چی یاد میگرفتن، اینا دانه دانه اینا حساب میکردن. ببینین خدمت شما یک داستان دیگه که وظیفه مادر بود که خواهرای ما به یاد داشته باشن، اما وظیفه پدر را ببینین. پدر که تعلیم میده به هر دو تا نازنینا، به سیده شباب اهل الجنه میفرماید که کونا للظالم خصما و للمظلوم عونا. شما دو تا فرزندان من دشمن و خصم ظالم باشین و معاونتگر و مددگار مظلوم باشین. شما ببینین یک نقطه دیگه که در این فرمایش امام علی علیه السلام است که برادرای ما و مردم عالم مسلمان و غیر مسلمان این رو به یاد داشته باشن که امام علی علیه السلام و پیامبر خدا و خود خداوند نمیگه که مظلوم مسلمان و شیعه، نه، مظلوم نفس مظلوم، هر نوع مظلوم هر کس باشه. و رسول مبارک میفرماید که بین مظلوم و بین خداوند هیچ حجاب نیست، لیس دونها حجاب، یعنی آه مظلوم راست به خداوند میرسه ولو کان کافر. حضرت زهرای مرضیه و از حضرت امیرالمومنین یاد گرفته بودن. حالا شما یک چیز دیگر خدمت شما عرض میکنم، او داستانی که سخنرانی حضرت امام حسین خدمتتان عرض کردم. حالا ببینین امیرالمومنین چی کار شایسته و عجیب و زیبای انجام میده. میگه حضرت امیرالمومنین خود ایشان سخنرانی میکردن. یک بار شما ببینین اگر ما برای خاطر سخنرانی من و شما آمادگی نداشته باشیم چند ساعت یا اقلا چند روز، اصلا نمیتونیم یک صحبت معمولی را ما به اصطلاح بر راه بیاندازیم و صحبت کنیم. میگه حضرت امیرالمومنین علی علیه السلام در جریان سخنرانی یک بار صحبت قطع کرد. چی شد؟ حضرت امام حسن مجتبی را امر کرد که یا حسنم شما بیاین و جای ما در منبر بیستین ادامه بدین سخنرانی را. میگه حضرت امام حسن مجتبی مثل امیرالمومنین صحبت و سخنرانی را ادامه داد. چند لحظه که گذشت اشاره کرد به حضرت امام حسن مجتبی که فرزندم کافی است، حسینم بفرمایین شما. حالا نوبت حضرت امام حسین است. امام حسین علیه السلام میرن در ادامه سخنرانی پدر و ادامه سخنرانی حضرت امام حسن مجتبی، اما طور سخنرانی را در سیم کلبه در عین سطح سخنرانی را ادامه میتن. حالا من و شما انتظار داریم که همچو شخصیت و همچو شخصیت مبارکه که واقعا این عالم همونطور که نامش زیباست، این عالم با حضورش با یادش در اینجا زیبا شده و مسلمان و غیر مسلمان. حالا شما اساتید و ساینتستای غربی رو برین ببینین. مهاتما گاندی برادرای عزیز و ارجمند، مهاتما گاندی خودش که به عنوان یک فرد مسلمان کسی نمیشناسه، اما من پیش خود میگم از احترام این آدم شاید قلباً شیعه بوده و مسلمان بوده، چون دو چیز بسیار بزرگی را که آدم این شخص بیان میکنه. این رهبر فقید هند میگن که در یک مورد میگه دو جلد از کتاب بایوگرافی و تاریخ زندگی رسول گرامی اسلام بود که جناب مهاتما گاندی این را مطالعه میکرد. در صفحات پایانی کتاب رسید، یکی از شاگردایش آمد، آدم خیلی بزرگی بود،
یکی از شاگردایش آمد که مهاتما گاندی کتاب میخوانه، ولی در عین یک کتاب یک بار متوجه شد که اشکایش جاری است. پرسید که چی شده؟ مشکلی پیش آمده؟ داروی میخواین چیز؟ گفت نه به خدا سوگند، من داستان زندگی حضرت پیامبر رو میخواندم و این کلمات مبارکی که در مورد زندگی ازی است، این صفحات کتاب به آخر میرسه و من مطمئن هستم که همچون مرد پیدا نمیشه که از زندگی از من درس بگیرم. این حرف مهاتما گاندی در شان رسول گرامی اسلام. اما مهاتما گاندی در شان نوه پیامبر، در شان نواسه مبارکش حضرت امام حسین چی میگه؟ میگه والله هند که از دست ظلم و استعمار بریتانیا رهایی پیدا کرد و من در این قسمت بنیانگذار ازی بودم، درس آزادی و آزادگی را از حسین فرزند رسول خدا، نوه رسول خدا یاد گرفتم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. بجز از علی کی آرد که علن کند به عالم شهدای کربلا را؟ و این واقعا عظمتی که در این خاندان و عظمتی که در این شخصیت های مبارک اینا هست، واقعیتش اصلا قابل تصور نیست، بیشتر از این تصور نمیشه. میخوایم این خدمت برادرای عزیز ما عرض بکنم که این ساختار زندگی خانواده in the structure of the family, it has to be the pillars of a family, and the felicity of a family life, it has to be based on a strong foundation. And this foundation has to be based on the principles that humanity at large in the peak of it has been learned from these examples that I mentioned earlier. They are none other than Rasulullah, Amir al-Mu'mineen, Fatima al-Zahra, Imam Hassan, Imam Hussein, and Sayyida Zainab Salamullah wa salawatullahi alayhim ajma'in. These are, brothers, the humanities, examples. And also, as I said before, when Zainab Kubra Salamullah alayha was delivering a speech, people were listening, were saying that this is Amir al-Mu'mineen or Zainab Salamullah alayha. Exactly, Sayyida Zainab Salamullah alayha was talking like Amir al-Mu'mineen. So, like father, like daughter. So exactly that is the way, my dear brothers and sisters, we need to focus in our brothers and sisters. We need to focus on this, and we need to make sure that the family unit is the most important. And our young brothers and sisters, when they are in the brink of getting married, they must make sure the parents should help them, and the parents should in advance, before they reach to that age, the parents should speak about the importance of marriage. And when we have a topic, and inshallah in the future, if the time allows me, I will speak and I will address this topic for my young brothers and sisters, that they are in the near future, they are ready to get married. And that is called spouse selection. انتخاب همسر. Spouse selection is a topic, and we need to learn from Rasulullah, from Ahl al-Bayt, and from our scholars. And the compatibility before getting married, before marrying someone, we need to make sure that at least 70%, the couple, the young girl and the young boy, they have to be 70% at least compatible. They should have the same mentality, closer mentality, and same choice to establish and to make a unit, and then one body which is called family, and that is husband and wife. And that is extremely, brothers, extremely important. And on this note, what is the most important aspect and the most important point that we need to make sure that without examples and without a teacher and without following a teacher and a proper planning for life, we cannot go ahead. And my dear brothers and sisters,
As I think mentioned this before, some of our sisters and some of our brothers and mothers, they're saying, brother or sheikh or whatever, can you do an istikhara for us? Flan, and that man, such and such person, is asking my daughter's hand for marriage. Can you do an istikhara? I Most of the time I said, look, this is not my word. This is the word of Imam Sadiq alayhi salatu wasalam. He says, istishara, thumma istikhara. And do first istishara, do mashwara and counseling, and get advice from the experts and people they have got knowledge, and try to know the other family. Let the girls and the boys, before getting married, they need to know each other, and we need to make sure, in one position, in one situation, ghaibat or talking about someone is not haram in this situation. If you ask, for example, someone, tell me about this boy, tell me about this young man, and tell me about this girl. I want this girl to be my son's wife. And that is why I'm not asking for I'm not searching for the faults of the person. مدر مورد عیوب مردم تجسس نمیکنم. I'm not searching for the faults of this person. I'm asking to make sure, because the family structure is so important and I don't want to make a mistake. And these mistakes, brothers, now the family units, there are the boys, and as I said, the children and the girls, they have no father, and sometimes they have got one of the parents are missing. And here in Australia, most of the time, the poor father is missing from the family. And the father, he doesn't have access to the child, because automatically, according to Australian law, the custody of the child goes to the mother.